یا جارو نمرده ای هاش جارو کو تامرا میه لباس که زینه نبدوزم موبایل بریم سبسه آوا کار داریم پایی لباسا بدوبین اینقدر کار داریم که نمون
شما زینب خیلی فضولی ها چم زیبا چم زینب بس همه سریان کنه همه نباشه ما رو میگه بکورم کنه زینب بله مایه خوبه؟ چقدر حالا کمربند شه باید یه سایه بسونه بس که مایه هیت شازد لکنش نه اصلا سب کن نه یا خود سگه کنارا هم سریان پیرانم خوبه؟ نه بسیره ها ها مویه گون bir rengem niye? ست چهار تا یا تا نبرن سیلان کنم باش جمع شنو کنم من هیم خیم برین خب یه قضا حالا عالی زینب بیشونه نورده خوران رنگش بمیره سیپی با Buena parte. Tamam bia. شمع بعد بیا Buena kamerman farda. Buena bravo.
بشه کنه همه سریع نگاش بشه برای همه سریع سی چه؟ در گونه بانده بجوبا مایه برای مایه نه ها و این نموره که دیگه پای کمر هم یه نه به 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 نه ببر نخور سی پروی خو؟ ها به نه ببری به من موقع ای دمپر خود بکن دمپوی منه به تام رو من موقع نمه ما خوب را دمپر کمر بنده چشکی من چی جیر رو میکنه زینب بیا تا من میگه هست بیا این طرف قهوه بیا قهوه خون بیارش یعنی ما بیا این طرف یکی بیشتر نی زینبای این تو خونه اون کیو یک شهر داشتم این تیله تینا هست تیله بر بعد من خاموش شد خاموشش کن قسم به مادرش گفت دست تو بدهی نمود ببینم من بگم یارم تو قاسم به مادرش توی هدیه سمان نوشتم قاسم به مادرش دست داره ببینم من میرم زینب بگو امن سریان مانیم رو میام آخر نبی یکی بیشتر نبی با اینی من یخچار بی بده آبا تمام رو اینو او بزنم او بیا درست سرسونه؟ درسون سرسونه بزنیم یه رفت بهتر نیست تو ایگان سیچه نی درس نی خونه نی نویسی رای بشه بازی که تا شو موقع خواهی مانگه و مدرسه که ساعت بخون اول درس بخون درس تا بنویس دین دابره بود حالا ساعت 11 ایمان خوی به آواز درس 4 آواز گله
همین که زنگ خوردن دانش آموزان زنگ خوردن دانش آموزان با نظم به سمت کلاس ها حرکت کردن. بچه های کلاس سوم منتظر مدیر مربی داشت بودند چون قرار بود با راهنمایی او یک روزنامه دیواری به مناسبت هفته سلامت آماده کنند. خب سر الان خطاب کن. پونه نماینده گروه موفقیت صدای ماشین، لباسشویی، جاروبرقی و سر و صدای ساختن خانه‌های را نیز اضافه کرد. خب یورو اینو تا کورو نوشتی؟ اینو الان صدت کن مدرسه هر درس لازم خوبی برام خاصه ابوالفرز دا سواب یار نیبوی بخوز سواد داری گم خواب یار نیبوی بخوز دا سواب یار نیبوی بخوز رو سواب یار نیبوی نه همینه کار همینه مشخصه مطمئن نه صد هم بالاتر چی که نو کارخونه در جا اویدا اصلا که آیدا یه عرقه در جا اویدا همین بیده همین چقدر جر میگیره زیاد جر هم نگه yine malasın mikrofon günü. Ben minus? Ama kitire minus. Bu da asıl polisi ne? Samandır böyle gidiyor. Ne semeni bu aslında. Aynı bazı düzen mi? Düzen düzen ne تخول سكينين ولا درس جديد؟ همين. درباره؟ جيش بورشكو. میدونم. نیمو بورشكو نتاترا؟ نیدرم همین تو بینه باید بریم بالا اصلا کار نه بورشكو تا آشغالش برسه آیا چه زوری سلطان بچگی لیکی دینی؟ نمیکنم دیگه باشیم یه وقت سر نبرسن باشیم نه کردم نه گیره و بکنی با بودم یو؟ همون میگیره بچاره نگاه به با کنه کشیش بکنین یا سر آورن نه برای برای شما بله یه باشما را ده بیا خون عجاستش هم سیه بگرم سری؟ ها یواش سر نبر
نمیده. کابلش بله. در باز من اول بکنم اما غیر بالا کردیش. چی بگی دیشی راست چی خوبی نشی راست؟ احسن بود جه میگه آیا به دورش پای که همون دورش که زنگه زن خیلی داره نه ایشون دورشه دور همین سفینه دور همین سفینه ایران میگی؟ آه یه بود به همون رو باید میکنه؟ نه یه طرف پای یه طرف را بشور این بیار نار تفلون نیست داره؟ نار تفلونش داری؟ نه. دارم سومه. این من این همون طورا Vay. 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 Böyle. کورنش بایده Ben bilmiyorum. جایش یعنی سمایی که بایده نه کار کوچک Dalga çok vardı. آه. وای. Batıyoruz o. بویده دو؟ Ne boyda şöyle bir mendesi. نه خوشه بویده Valla boyda şöyle. ها؟ Çok çok hoş. در خوش آبه خدا میخوای بیاریمش واضح اما بالا اینکه بوی بود تعمیرش دیگه نه وای بس Bana bas gel. خانی رو عوضش نیوگه کورو Den Asri'yi bu sunu beğendin sen? یک چند میرم نه اونم خود تشریف بار بنا دونه چند Kartı bir. Emirsen go kya? شاشوان نه گوزه مادر تاسو شاشوان نه دا یواش برو درد تو ها موشی میره برید Bu kesin. بشون میگم. 50 می جابجا کنی Ha buraya bir tamam. ها برید Ben gel. Hafta önce. İster.
زیر شهر. زیر شهر 5 تا بچه چند تا تصادف که 5 تا مخفیشونه نه با که تصادف که یه طوری که جوری زن اینو پرسش سوکاری دایی مایده همه بودن اکباقشن دارم یه خوش سلطان مادش نبود؟ مفایی انداز سلطان زمانه هم سکینه بیکاره بیکاره من سکینه بیکاره جای دایی لا ماشین هم ساله بسرعش برش اصلی دوزش نه همین هم مخیجی نه خواهی اتو داری اتو داری اتو بیر داری نه با سالی بیتو همه رو اتو شد اتو شد مکی تو با بچشیمش بچهش کنی نه یواش باید دیده درسیم باید دیده تبریم کنه باشه؟ باشه بابا؟ زهرا راه بابا؟ هیچی دادی باشه ساده که خواستم باشه پری به طرف یایته خوب گام شده این نواز غیر ما گوی ها کار داره روشی چی سکینه کجا ماره این سریشنه نه کوش سری جمع نه خودش اون کناره بابا ما به بندش رو بس چنه؟ ما کنی به ایرو بندی یه تیبی نابی چنه دیج نبی درست بلش هو چنو ما میندن راست باز البته معنی بود زیبش تفنه آره، نه. میگن همش تو دوباره دونش نه؟ تو بگو نه یه سمت اندازه نه یه سمت اندازه نه ها Esatto, io non raggio. Lancio il saggio. Perché? چیگه نه؟ Io non raggio. نه A parte, ها؟ che si romani e per subire con una... Sì. اوه این نباید بکن
بابا چند کشیدی؟ زینه برابر. نه یکی می‌بینی بود. همه شما رو نمی‌کنی. ده معنی داره. زینب بیا اینو جارو که کار دارم. یعنی توی یه پر برفته بریشم. بیا از خالی لجام که تموی پیرنه بدوزم. زینب از خالی لجام که تموی پیرنه بدوزم. نین خیلی گشاد میشه. اصلا خیلی گشاد. خب. اول پس کیانا بو ته داریه؟ گو خیلی همینجور گو ما گو قیمت چه شاید گو ما خونه فروتین جنابالی که فروتی. گو تا الان برام بوینم شون مدت سال پیشه من سال نسه. داگر اینگلی دورو نگرشم. میره جن خواهم نکه. اینگه کیه؟ اینگه جا آمد. این سمراز؟ ها. خاله سلام خوش بانی.
دیری نیست را بروژن دوشه بالا خب اتاق بیا اتاقش بوم برو بروشون میره خب آیتون دستش ها باید بلوه برو کنه آبا تا موبایلش بگو ایده تا مادر تا مادر نیم بوی بنرسیم دیمون بریم بالا چقدر دیوار واسه سرسرک بیاواز اول بیا ایتان این سنو بگیر تا برن میکار بسو تو اینی اونو خوری بندی نخوری ده نبی؟ این یا نه؟ نه به یک گویه زد بلندش بگیم خیلی حالی یه خیلی کار داره باشیم؟ یه هم خیلی کار داره ها؟ عالی عالی موسیقی شانه یا نبید یعنی خب موسیقی نبید نه بلندش نه نبی؟ یا هم خب روز گفتی یا ناسوی نبید یا همه شبی اونو بیام تا نگه دیگه مخوش میرم بالا اینو بسید چه کلا کشم بسید یا بس بنا بود نگیم چی؟ چیزی بود این برم بالا کسی خدا بود سوچی ترس خدا رنگی بود سر بود تو برو بسید خودش کنین باد ما تا دست بریم برید ولی الان بریم تو تو میگیرم تو بلند ایستاد بشه نسیدی یا بی با ایری تا موقع مثل ماش هست خب دیگه این طرف خوبه رسیخی خب خیلی برم بالا این طرف خیلی لحظه بیا کنم بره بیام کرو بیره بره یا سفر تو بیا کنم خب چشنی بود ماشیگی؟ خلاص توی تنظیمه باش بگی حالا نشونی باش شبی کنی بریزنی را طرف طرف سلام زیرا میزنیم هم آتون فاطمه بینه بر رو او یکم 25 تومنی 20 تومن نام بله. بعد چته؟ بگیر نه دست بزن دست نگیر دار دیگه علی تو بالا بیوری که ما نمیدونیم میدونیم را بلند کنیش را بخویا زیر بلند هاستی زیر بیا آرام سرش سر نه یکی درش بده یواش نه یکی سر بگیر بولی را خود بینه حالا با بولی را باز بینه بره باید بره بالا دوباره علی باید خودلو یکی دیارن خب هم یکی کوی کشن سب کن هر دی دیارن دیتون دیتا هر دی دیارن بولی نره نره مستقیمشون صاف بزنید برو بالا برو اتمام بولی بار راحت بخو یه بر بیو بولی بیا بالا سر هادي بدك خد شي كلمة گرگ برو برو طرف آسه نه سر کن یه شماره بری بالا از نیه نده نه ها نه بیش بدن او بالاش بری بو برو طرف نه باید صاف برای بالا علی صاف مستقیم برش بالا اون طرفش بری تو دست بگه بالا که بیا برا خود بونش خوایمانه بوزی بتابه بود دوری گیر نه اینه دوری گیر کار بودی آه کجه نه، کارم وقتی بازی نه. کجه سرش داره باری مثل به آره تو بره سر نفس خاله سرش بوری مثل به آره تو باید تو دست هوا بالاش بو بری نو حالا کوی کیش علی یکی نه مردم اینجا باید کنی من یکی کن بولی را اصلا آه یه ذره بلانکو بیا بری چنو تمام بولی چاپانه بیارم؟ چسبه چاپانه بیارم چاپانه بیا چاپانه تو نیست سر که چاپانه تا بیا بیا تا چاپانه بر بولی نه بولی نه آنه خوب آفتا بولی پای داره زن چاپان دنیا اصلا معلوم زیر چسبه معلوم نی
دونی را بوری همین یک بابا برای سر چهارپا چی بره؟ حاصل نه اون چهار پاس نیست آسونی دور فقط بلند کنی بوری نه اینجا نه شا بلند بلند یه سر رو چرا تاش ریچن برای بلند کو علی علی بده چرا میکنم انا نه یعنی علی سب نه ولش نه آه نه دیاره یه چای بیام راحت را کومی تا بره یعنی بوله نه که سرش دورم نه بگو خب حالا آقا دوتاشون نه بوله نه سر بچه از من میره سب حالا یه ذره سر ببرم انا نه یکی حالا دونی گیره کی میره دونی گیر کنی باید مستقیم برای بالا دونی گیر کنی حالا بلند کن یه ذره بلند نیکنی کمکش به علی تاش گیر بلند کن یا بالا تا یا خب میزونی من تا یا واقعا بلند گیر حالا سرش تو بیکش برای خود یک کجه بیا الان بیا سرشو بگی برام ما حاصل باید وری و برایت بالاش دوی اصلا پایین سرش خالی کنی خود سرش اصلا پایین نه حالا سرش سیسو خالی گفتم نم باید ایچ رو برن بلند کن تو بکش برام. سرشو برام خب خب یواش همینطور بله خطش خوب معلومه سر بیر سر میخوام خدا یم کاریه یم و یکنیه تاش تنظیم کتاب تاش حالا نه همه گیش راگیره بیا بالا از اون که دست بیا بالا اینو خونه زنده نرش برو بالا بلند کن سرش بسی چه خوب یازی نه خودش نه بذار پسون پایین دری باید مثل تاپات آیا خود چاپانه جا بنه سهمو جای گیر نیمونه کی بودی شدی اونا یکی باید چرا بگیره یا خب بیا برو بالا برو یکی بود سمین دست منو درد بین حالا بیا من سرش میزونه ها بتواس میشه دیوار هم اونا میره دویی بره حالا خوشه بیر برو نه پسون پایین این سری چاپا قشنگ صاف نیبو تب دسته بابا حالا برازیل دست میزونی اول برای من دپوش نتی بودش نه با نه. کی پوسی کنه خیلی کمک کنه. دپوش خیلی کمک کنه یکی باید چرا بگیره شما باید بالا بیان شازی موتو میرون اون بیان بیام بالا سر ماشین بیان آسوی خب نیپو چرا کجا که هست بده کجا ماشین نیپو که سکنه بریم بالا نام سب کن هفت دایه بیام به احساس ساعتی دیمشون تا بالا آمد را بین نه تا خبر من دیدم بگو زنگمون نزد مو بابای ما زنگ پیازین باش آمد را Bu pameladas var. Pamlan değil, mesela pamlan değil mi? Çabuk patiye çune ki boş. Bak şu kurdan video çekiyor, pameladas var. Ne pameladas? با گوشی ما زنگ پیازین تا آمد را سبب نمیشه ببین نسمع ايش نباتي؟ باش سوف شاطر يا اخي تو هذا این خواهد هست نگه نه؟ ایمان نیست آره بیا چیه چند بینه بش باید چیه چه نیست؟ تیگه نسانه اویده نیه برو بنا اویده بنا
چون خالی خاله کنن لا پیشش هم بس چهار پخه دارم بازی کاری اینه روشن شده؟ نه واسه کویه کورویه ایره تیلیه بازی دستایی و خاموش